سلام عزیزان محترم. امروز یه خبر خوب دارم و یه خبر بد. اینه که مود شب داره بعد از مدت 2 هفته میره و قرار فردا پنجشنبه گان لژند جدید و گسه جدید به احتمال خیلی زیاد پنجشنبه یا جمعه اضافه بشه در بازی گان لژند بازی. هر موقع که گان لژند بازی به صورت رسمی وارد شد و ایونتش اومد، من 100% ایونت رو در چنل یوتیوب و آپاراتم میذارم، میتونید از اونجا ببینید. و اینه که قراره در سیزن 10 ما یک اسکین رایگان سیزن 6 جدید داشته باشیم، همین که قراره یک گسه گولد جدید داشته باشیم که در سیزن 10 تقدیم ما می شود و احتمال خیلی به شدت زیاد قرار گسه یخی گسه یخی برگرده در سیزن 10. خدافظ. و یه چیزی هم که یادم رفت اینه که بیوای لگسی هم در آن کریت میشیه.